من 4 سال این کار مهرسازی رو در خانه انجام میدم و به صورت کلی و جزئی به مغازهای بازارزا اطراف حرم، مغازهایی که برای منطقه زواریه به فروش میرسه. مهر وقتی که گلش آماده شد بعد به اندازه دلخواه مهری که مثلا میخوایم مثلا اندازش مشخصه وزنش رو میذاریم تو ترازو و به اندازه همون مهری که مثلا میخوایم آماده کنیم گلش رو همون اندازه ترازو میکشیم. بعد از این مرحله گل وقتی کشیدیم به صورت گلولای مخصوص خود همون مهر، شبیه همون مهر به حساب گلولاش آماده میکنیم. بعد میذاریم به اندازه که مثلا سفت بشه حدوداً که آماده کار بشه دیگه. یعنی چون الان شل گل باید طوری بشه که گل آماده مثلا کار بشه برای قالب، برای مثلا فرمی که میخوایم در بیاریم خودشو بتونه نگه داره گل. ما این مهری که درست میکنیم مهر مخصوص خود مشهد و خاکش هم از اطراف خود شهر مشهد تهیه میشه و خاک مخصوص مهر که خاکی دیگه نمیشه باش مهر درست کنیم، خاک مخصوص خود این کاره و باید طوری هم باشه که مثلا مخلوط چیز خاکای دیگه نباشه، توش سنگ ریزه نداشته باشه، شن نداشته باشه. خاکش هم رنگش هم خاک رس رنگ خاک قرمز رنگیه که مهرش به حساب نماشو قشنگ در میاره دیگه، یعنی رنگ حالت خود مهره. خاک کربلا تاریک‌تره، تیره‌تره نسبت به خاک مشهد. خاک مشهد، خاک مهر ما، خاک قرمز رنگش به قرمزیه بیشتر، رنگ روشن. اوایل که کار مهرسازی رو شروع کردیم با این چکش‌های دستی و کارمون مثلا چکش با کار دستیمون با چکش بوده، کار برقی دستگاه برقی نداشتیم. بعد یواش یواش که خدا خواست و این کار برکت هم داره، درست دستمزد کمتری داره نسبت به کارهای دیگه ولی برکتش نسبت به کارهای دیگه بهتره، چون که اسم الله و امام رضا و ائمه و این اسمای مطهره هست، کارش برکت خاص خودشو داره. زواری که میاد مشهد از این مهر خرید میکنه، نمازی که میخوانه یا سوغاتی که میبره هم قیمتش مناسبه هم برکت داره، مثلا میبره به فامیلاش اونم داشت میکنن. حالا درسته قیمت از نظر ارزش مادی چیزی نیست ولی ارزش معنوی داره. تربت امام رضا و بعد یک سوغاتی، بهترین سوغاتی مشهد که میتونه ببره از خاک امام رضا و تربت امام رضا. وقتی که مهرها ما خوش شد
در این مرحله مهرا رو باید روی تختای مخصوصی که خود ما درست کردیم باید فرقی هم نمیکنه مهرش کوچیک بزرگ همه رو باید پرداخت کنیم و جلا بزنیم. بعد برای کار مهرا رو میچینیم تو همون جعبه‌ای که به حساب اندازه خودش طوری درست کنیم که مهرا از جعبه بیرون نزنه که در حین پرداخت جلا. بعد مهرا رو وقتی چیندیم داخل جعبه بعد یک تیکه فرشی خیس به آب میزنیم خیسش میکنیم نه انقدر که آب زیاد داشته باشه که مهرا من خراب کنه. بعد به اندازه‌ای که خیس بشه مثلا آب بگیره به خودش. بعد اینطوری رو مهرا میذاریم تا مهرا خیس بشن همشون یک دست و هماهنگ. بعد وقتی که خوب اینا خیس شد بعد یک تیکه فرش قرمز و فرز داشته باشه که بتونه پرداخت خوبی داشته باشه مهرمون. بعد به صورت آرام آرام چون وقتی تون کارمون شروع کنیم مهرا به هم میریزه و از جبه میریزه بیرون. بعد یواش یواش این کار ادامه بدیم تا مهرمون رنگ قشنگ و رنگ خوب به خودش بگیره رنگ پرداخت و جلال. یواش یواش مهرا چون روی مهر به طرف خود ما هست مهر دیده میشه که آماده میشه و رنگ به خودش میگیره پرداخت میشه. البته باید مهرا خوب خیس بشه آب به خودش بگیره. وقتی که تمام شد مهرا آبی که بهش داده بودیم هم خشک میشه هم رنگ روی به خودش میگیره. بعد مهرا رو به تعداد 4 تایی کوچیکاش و بزرگاش هم که تک تک بسته‌بندی می‌کنیم تو سیلکن. به تو جیب اونم خوبه 6 تایی هم خوبه. Ekimin tamam.
سجاده قلاب دوزی هستش، کار قیتون دوزی اون هستش که کار برای سرویس عروس استفاده میشه. هفتیکه هستش، سجاده جانماز، بخچه سوزنی داره که به سرویس حمام اینا استفاده میشه. قدیم بوده، حالا جدیدن نه خود استفادهش کمتر شده ولی با همین کم و بیش استفاده میشه از این کارا. معمولا کارمون وابسته به هم زوار و دایره امام رضا دیگه، هرچی استفاده میشه تا حدودی میشه گفت که از جانب امام رضا برکتی که داریم، همه شهرش داریم از جانب امام رضا که ظاهراش ما اینجا خرید میکنن که ما هم این کار میچرخونیم. حالا کم و بیش شهرهای متفاوت هم شهرستان هم میفرستیم جنس، ولی اکثر اجناسی که مثلا تولید میشه هم داخل مصرف، هم داخل شهر مشهد مصرف میشه. خیریه ها میان وقتی برای جهاز بخوان درست کنن، سجاده جانمازی بخوان، سرویس آشپزخونه، سرویس رخت خوابی چیز خاصی باشه، از جهات میان برای خیریه ها وقتی میان تا حدودی داریم در کنار کارمون. برای آخرت دیگه هرچی ظاهرش اینجا شاید از لحاظ مادی استفاده آنچنان نداشته باشه ولی از لحاظ معنویش استفاده بالایی داره.
انشالله